هم هست. نمیدونم یکی از جالب ترین مصاحبه هایی که تا حالا دیدم این بود که با یه دختری که شده بود ملکه زیبایی ایالت خودش، یه نفر دعوتش کرده بودن توی تلویزیون شهر خودشون. گفت که ببینم شما نترسیدی وقتی رفتی روی صحنه که این چیزو بذارن روی کلت و جایزت رو بدن؟ گفت نه، من قبلا اونجا رفته بودم. یعنی حرفی که زد گفت با مایندم، با کلم تصویر خودم رو دیده بودن که دارن میذارن اینو روی کله من، اون تاج میذارن روی سر من. یعنی اون تصویری که ما میبینیم همون چیزی که ما بهش میرسیم. من خودم تو سراسیاب دولاب بزرگ شدم بابا دیگه. این که هزاران مرتبه گفتم من که زندگی من یک کتاب باز واسه همتون، واسه هر کی که سخنرانی های منو شنیده داستان زندگی منو میدونه که من پدرم 6-7 ساله که بودم سرشو کلاه گذاشتم ورشکست شد. من از 6-7 سالگی تا 17 سالگی خیلی فقر شدید کشیدیم. یعنی بیرون درواسی بگم دیگه، زندگی به این صورت بود که مثلا اکثر روزا نون سنگک و سیب زمینی. اگه مثلا یه روز وضعمون خود بهتر بود خود کره هم قاطیش میکردیم، اگه خیلی وضعمون خوب بود تخم مرغ آبپز هم قاطیش میکردیم. اینجوری من بزرگ شدم. ولی من خودم توی همون بچگی وقتی فیلمایی که میدیدم، بعضی موقع این بابامون ما رو میبرد هموم سر چهارراه مخبر دوله، از اونجا که میومدیم بعضی موقع انقدر این پیرمرد گل بود که ما رو میبرد سینما. تو سینما فیلمایی که مثلا من از جان وین میدیدم، فیلمای کاوبویی وسترن، همچنین که میدیدم خر و اسب و نمیدونم کاکتوس و این حرفات، فکر من میرفت که تو فکرم به خدا تو رویاهام این بود که توی جایی زندگی کنم که اسب باشه و کاکتوس باشه و اینا. الان 40 سال دارم توی کویر زندگی میکنم. اینا همه این اتفاقا میفته. بچه که بودم منم مثل استیو هاروی هر دفعه که مثلا به خدا میخوابیدم فکر میکردم به انگلیس، که مثلا انگلیس چه شکلیه، اتوبوس‌های 2 طبقه، نمیدونم ملت سمت چپ رانندگی میکنن. انگلیس رفتم، آلمان رفتم، نمیدونم بلژیک رفتم. تمام این چیزا، تمام این اتفاقایی که توی کلم تصویرش دیده بودم توی زندگیم این اتفاق افتاد. اوکی، حالا ما این حرفا رو میزنیم نه اینی که میخوایم پوز بدیم، داریم نه پوز دادن، نه انگلیس رفتن که دیگر نه قمری $800 جمع کنه میتونه بره انگلیس و نمیدونم اروپا و انقدر این روزا ارزون شده که هر کی ارزو بخواد میتونه بره، واسش مسئله نیست. هدف از این حرفا اینه که زندگی به همین صورتی که از اینجا شروع میشه. منتها اونایی هم که پولدار هستن که مسیح میگفت حضور خدا بیاد توی زندگیمون، حالا اون دلیل پولدار شدن نیست. آدم پولدار اینجا هست یا آدم اینجا هست، یکی از پولدارترین آدمای دنیاست، همونی که سر منو $2,800,000 20 سال پیش کلاه گذاشت. الانم دوباره میخواد یکی از تیم بیسبال رو بخره که احتمالاً باید مثلا 800-900 میلیون، شاید 1 میلیارد باید پول اون تیم رو بده. اینقدر پول داره، ولی در درون خوشبخت هست یا نه؟ در درون خوش سالمه یا نه؟ اون مسئله است. اینه که ما میگیم ما اینجا رو تمیز میکنیم که نه فقط از نظر مادی موفق باشیم، بلکه از نظر معنوی، از نظر اجتماعی، از نظر اینی که وقتی میای توی خیابون، وقتی میای توی جامعه، ملت چجوری بهت نگاه میکنن. به خودم تعریفی که تو داشتی میذاری راجع به کارتون خواب، یه روزی که امرو من بود که جزء انجمن نبود، تلفن ما هی زنگ میزد، گفت تو کی هستی؟ چرا به تلفن میشه؟ من یه خورده مثلا یه خود معروفیت دارم توی دنیا. گفت کیا؟ چه تیپی؟ گفتم نمیتونم بهت بگم. گفت چرا؟ خودت میگم. گفت کی؟ گفتم تمام کارتون خوابای دنیا منو میشناسه. والا به خدا اینا همون کسایی هستن، اینا همین کسایی هستن که خواهر و مادر و برادر و عمو و دایی و خاله و جامعه همه اینا رو طردشون کردن به خاطر اینکه اینا معتادن، نمیدونم فلانن. من و تو و امثال ما کسایی هستیم که اینا رو میاریم سرشون رو میذاریم رو دوشمون، میبریم خونه تمیزشون میکنیم، بهشون یاد میدیم چجوری زندگی کنن، دوباره برشون میگردونیم توی جامعه که مثل خود تو از هیچی اومدی الان مثلا ماشاءالله یه زندگی است. الان میگم که من و تو هم نه اینی که بگم یه یاد داریم توی
بندر سندیاگو که 15 میلیون قیمتش، یا یه هواپیمای جت خصوصی دارم که فلان، از این چیزا نداریم. ولی زندگی زندگی عادی و زندگی در درون راحت هستیم، در درون راحتیم. به خدا عشق زندگی همین. عشق زندگی. من یه چیزی رو بگم آقا مهدی، بچه بودم